توی این ویدیو قصد داریم با دستورات insert into، update و مقادیر نال آشنا بشیم. روی نیو کوئری کلیک میکنم، مقادیر یکی از جدولامو سلکت میکنم، میخوام توی این جدول یه رکورد اضافه کنم. برای این کار از دستور insert استفاده میکنم. ساختار دستور insert به این صورت است که مینویسیم insert into اسم اسکیمامون lt اسم جدولمون، میایم پایین عبارت values و یک پرانتز. زمانی که ما بخوایم توی همه ستونهای موجود در جدول مقادیر وارد کنیم، به این صورت دستورمون رو می نویسیم. مقادیری که مد نظرمون هست رو به ترتیب داخل این پرانتز بنویسیم. اولین ستونی که اینجا داریم product category ID هستش، به صورت اتوماتیک و افزایشی توسط SQL پر میشه و نیازی نیست توی پرانتز براش مقداری رو وارد کنیم. میریم سراغ ستون دوم که parent product category ID هستش. من اینجا مقدار 2 رو وارد میکنم، یک کاما میذارم، میرم سراغ ستون بعدی که name هستش. گفتیم که توی SQL اگه بخوایم یک مقدار متنی وارد کنیم باید داخل 2 تا کوتیشن قرار بگیره. اگه مقدارتون زبون فارسی هستش باید قبل علامت کوتیشن به n بزرگ قرار بدید. اینجا می نویسم صندلی، میرم سراغ ستون بعدی، کاما میذارم. ستون بعدی یک آیدی دیگه مربوط به هر سطر هستش که بر اساس دیتابیسی که طراحی شده باید منحصر به فرد باشه. اگه شما ستونی دارین که باید منحصر به فرد باشه، بهتر اینه که از تابع نیو آیدی برای تعریفش استفاده کنید. توی ویدیوهای بعدی توابع رو به صورت کامل یاد میگیریم و میبینیم که از هر تابع کجا میتونیم استفاده کنیم. من یک کاما میذارم. ستون بعدیم تاریخ و زمان هستش. تاریخ و زمان هم مثل متن باید داخل 2 تا کوتیشن قرار بگیره. برای تعریف تاریخ و ساعت هم میتونید به صورت دستی اینجا وارد کنید. مثلا من اینو تغییر میدم 2025. هم میتونید از تابع استفاده کنید که در صورتی که از تابع استفاده کنید تاریخ و ساعت اجرای کد رو وارد میکنه. همونطور که میبینید آخرین رکورد دوچرخه هستش. من اگه این کوئری رو اجرا کنم اینجا به هم میگه که یه سطر اضافه شده. اگه دوباره سلکت کنم بیام ردیف آخر، میبینید که اطلاعاتی که اینجا ثبت کردیم توی این قسمت به عنوان یک سطر جدید وارد شد. زمانی که شما کد رو به این صورت مینویسین به این معنا هستش که برای همه ستون ها میخواین مقادیر وارد کنید. من اگه یکی از مقادیر رو پاک کنم و کوئری رو اجرا کنم، اینجا به من خطا میده و میگه که تعداد ستون هایی که وارد کردید با تعداد ستون های موجود توی جدول مغایرت داره. شما بخواید فقط مقادیر ضروری توی جدول یا مقادیری که فقط مد نظرتون هست رو وارد کنید، میایید کوئری رو به این صورت مینویسید. جلوی اسم جدول یه پرانتز قرار میدیم. اسم ستون هایی که میخوایم مقادیر در اونها وارد بشه رو به ترتیب باید بنویسیم. مثلا من اینجا مینویسم name، با ویرگول هم باید از هم دیگه جداشون کنیم، row GUID و modified date. من اینجا اینم عوض کنم، مینویسم میس. کوئری رو اجرا میکنم. حالا اگه من دوباره دستور select رو اجرا کنم میبینید که اضافه شد. با این تفاوت که ما برای parent product category ID مقداری وارد نکردیم و اگه مقداری توی دستور insert برای یک ستون وارد نکنیم به صورت اتوماتیک اون ستون به صورت نال تعریف میشه که توی همین ویدیو یاد میگیریم که نال به چه معنی هستش. ما اگه بخوایم مقادیر موجود توی دیتابیس که قبلا ثبت شدن رو تغییر بدیم، میایم از دستور آپدیت استفاده میکنیم که ساختارش به این صورته. مینویسیم آپدیت، اسم اسکیما، اسم جدول، پروداکت کاتگوری، عبارت ست، اسم ستون مورد نظرمون. مثلا من مینویسم name. اینجا مساویه با، گفتیم اگه فارسی باشه باید حرف n بزرگ قبل کوتیشن قرار بدیم. مثلا میخوام یه ستون رو به قاشق تغییر بدم.
نکته‌ای که اینجا خیلی مهمه از عبارت ور استفاده کنید، چون اگه از عبارت ور استفاده نکنین مقدار اون ستون توی همه ردیف‌ها تغییر خواهد کرد. اینجا من می‌نویسم ور پروداکت کاتگوری آیدی مساوی 1. جایی که پروداکت کاتگوری آیدی مون 1 هست، ستون نیم مقدارش بایک. اگه من بیام این کد رو اجرا کنم میگه که یکی از ردیف‌ها تغییر کرد. اگه دوباره سلکت رو بزنم ستون نیم توی این ردیف تغییر کرد. اینجا محدودیتی هم توی تعداد ستون‌ها نداریم. من اینجا میام نیم رو تغییر میدم به چراغ مطالعه. میخوام ستون پرنت پروداکت کاتگوری آیدی رو هم تغییر بدم. واسه این کار از کاما استفاده میکنیم برای جدا کردن ستون‌ها. اسم ستون دوم رو مینویسیم پرنت پروداکت کاتگوری آیدی، مینویسم مثلا مساوی با 3، جایی که پروداکت کاتگوری آیدی مون مساوی 2. اگه من کوئری رو اجرا کنم میگه که یکی از سطرها تغییر پیدا کرد. میام دوباره سلکت رو اجرا میکنم، میبینید که هر دو ستون تغییر داده شد، جایی که پروداکت کاتگوری آیدی مساوی 2. زمانی که از آپدیت میخواید استفاده کنید برای اطمینان از اینکه نتیجه به همون صورتی خواهد بود که میخواین، اول بیاید دستور سلکت بنویسید. مثلا من می‌نویسم select all from cells lt.product کاتگوری ور پروداکت کاتگوری آیدی مساوی 5. یه بار بیاید این کوئری رو اجرا کنید و مطمئن شید این دستور ور که اینجا نوشتین همون سطر یا سطرهایی که میخواید رو نشون میده. بعد بیاید اینو تغییر بدید. من میام اینجا select all from رو به update تغییر میدم. بعد اسم جدول مینویسم set، اسم ستونی که میخوام مساوی با علامت n بزرگ، دو تا کوتیشن و داخلش مقداری که میخوام. مثلا می نویسم مداد. اگه چند خط کوئری دارید و میخواید فقط این خط رو انتخاب کنید، اینجا هم مطمئن بشید که ور هم انتخاب شده است. اگه من کوئری رو اجرا کنم میام دوباره سلکت کلی رو میزنم، میبینید که اینجا این ردیف هم تغییر پیدا کرد. آخرین مبحثی که توی این ویدیو داریم مقدار نال توی ستون ها هست. زمانی که مقدار یک ستون در یک سطر عبارت نال نوشته شده باشه، به این معنا هست که اون ستون برای این سطر خالی است و مقداری برای این وارد نشده. دیدیم که اگه برای یک ستون مقداری توی دستور اینسرت وارد نکنیم، SQL خودش به صورت اتوماتیک اینجا مقدار نال رو قرار میده و به معنی خالی بودن است. این هم در نظر داشته باشین که مقدار نال با مقدار اسپیس متفاوته. همچنین شما اگه بخواین توی دستور ور فیلتر رو بر اساس مقدار نال انجام بدین، تفاوتی که داره این است که شما بعد عبارت ور اسم ستون رو می نویسین پرنت پروداکت کاتگوری آیدی. اینجا به جای مساوی میایم از عبارت ایز استفاده میکنیم. من اینجا میام می نویسم پرنت پروداکت کاتگوری آیدی ایز نال. اگه بیام کوئری رو اجرا کنم میبینید که تمامی سطرهایی که مقدار ستون پرنت پروداکت کاتگوری آیدی شون نال هست رو اینجا نشون میده و حالت برعکسش میایید از ایز نات استفاده میکنید. اگه من کوئری رو اجرا کنم میبینید که کلیه سطرها به جز اونایی که نال هستن رو فیلتر میکنه. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردین. توی ویدیو بعدی میریم سراغ دستورات دیلیت، سلکت تاپ و توابع موجود توی SQL که توی این ویدیو با یکی از اونا به اسم نیو آیدی آشنا شدیم. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و با استفاده از دکمه شیر برای دوستانتون ارسال کنید. همچنین با سابسکرایب کانال و زدن علامت زنگوله میتونید از جدیدترین ویدیوها با خبر بشین.